Scan this QRIS code for easy digital payment. Scan and pay in a second, safe and fast. Make payments easy with this QR code. It's fast and secure for all your needs. Scan this QR code for easy digital payment. سلام، من شبنمم و 2 ساله که تو کشور زیبای اندونزی زندگی میکنم. امروز تصمیم گرفتم بیام راجع به یه تحول و یه تکنولوژی خیلی بزرگ که باعث شده زندگی مردم اندونزی خیلی راحت تر بشه و مردم بتونن پرداختاشون رو با خیال راحت تر و امنیت بیشتر و سرعت بیشتری انجام بدن صحبت بکنم. و اون چیزی نیست جز کیوریس، QR اندونزیا استاندارد، که زندگی مردم اندونزی رو متحول کرده و واقعا به نظر من این خیلی تحول بزرگیه. حتی باعث شده که اندونزی از اروپا و ژاپن هم جلوتر بزنه با این تکنولوژی و زندگی برای مردم خیلی راحت تر بشه. حالا من در ادامه بهتون میگم که اصلا این QR ساده چی هست، اصلا کیوریس چیه، چجوری به وجود اومده، چه مزایایی داره و چه ریاکشن هایی داشته تا الان از طرف مردم تا بیشتر با این تکنولوژی پیشرفته آشنا بشیم. سال 2019 کشور اندونزی، در واقع بانک اندونزی، یه کار خیلی بزرگ کرد. اومد تمام پرداخت‌های دیجیتالش رو یکی کرد. یعنی چی؟ یعنی نه مثل اروپا که 20 مدل پرداخت دیجیتال داره، نه مثل ژاپن که مثلا هر فروشگاهی یک QR داره. یک QR واحد درست کرد به اسم QR اندونزیا استاندارد که هر کسی، مخصوصا کسب و کارهای محلی، میتونن ازش استفاده بکنن و خیلی فقط با یه دونه اسکن 1 ثانیه طول نمیکشه بدون کارمزد پرداخت ها انجام بشه و این تحول خیلی خیلی بزرگی رو تو کشور اندونزی رقم زد و باعث شد که مردم بتونن با امنیت بیشتر رشد و سرعت بیشتری داشته باشن تو پرداختاشون و خیالشون راحت باشه. و فکر کن هر کسی یک QR مخصوص خودشو داره که به همه چی دسترسی داره. خب اولش که این کیوریس فعال شد فقط 500,000 فروشنده داشتن ازش استفاده میکردن. یعنی سال 2019 تقریبا 300 میلیارد روپیه تراکنش داشت. اکثرش هم کسب و کارهای کوچیک محلی بودن که استفاده میکردن و مردم خیلی پذیرش بالایی داشتن توی این پرداخت دیجیتال و خیلی خیلی استقبال کردن. الان که سال 2025 شاید باورتون نشه نزدیک به 40 میلیون آدم دارن از کیوریس استفاده میکنن که نزدیک به 579 تریلیون روپیه تراکنش هست. به نظر من این واقعا یه تحول بزرگ تو اندونزی، مخصوصا اینجا که انقدر کسب و کارهای کوچیک و محلی هستن، خیالشون راحت، امنیتش بالا، سرعتش بالاست و راحت‌تر میتونن کاراشون رو انجام بدن و پرداختا رو سریع بدون هیچ استرسی انجام بدن. یعنی شما حتی تو خیابون باشید، کارتت همراهت نباشه، پول نقد همراهت نباشه، راحت با یک کیوریس میتونی پرداختاتو انجام بدی. واقعا به نظر من این خیلی خیلی احساس امنیت و راحتی خوبی رو برای همه مردم به وجود آورده. من خودم بارها شده که مثلا توی خیابون بودم، کارتم همراه نیست، پول نقد همراه نیست و یادم افتاده که کیوریس دارم و کیوریس میتونه کاملا کار منو راه بندازه. با 1 ثانیه اسکن کردن راحت همه پرداخت‌ها انجام میشه بدون هیچ کارمزدی و به نظر من این بی‌نظیره. حالا میخوام بهتون بگم که چرا کیوریس توی اندونزی موفق شد. اول از همه این که کیوریس برای تمام فروشنده ها رایگانه و فقط کافیه که اونا یه کاغذ آچار چاپ بکنن
و دسترسی دارن به تمام اپلیکیشن ها بانک ها، یعنی شما گوپی، شاپی پی، دیگه انواع بانک های BCA، ماندیری، هر چیز، هر اپلیکیشنی که فکر کنید با کیوریس در ارتباط و راحت میتونید پرداختاتون رو انجام بدید. این یکی از دلایلی بود که مردم خیلی کیوریس رو قبول کردن و تونست توی این زمینه موفق بشه. دومین دلیلش این بود که کسب و کارهای کوچیک رو نجات داد. خب همه شدن دیجیتالی دیگه، استرس این که نکنه پول اشتباه بهشون بدن، نکنه که مثلا کسی پول نقد همراهش نباشه دیگه نیست. یعنی هر کسی که یه گوشی همراهشه یه QR کد واحد داره که راحت میتونه پرداختاشو انجام بده و کارمزدش هم که تقریبا صفره. همین باعث شد که چون کسب و کارهای محلی هم زیاد بودن، باعث شد که کیوریس بتونه موفق بشه و مردم بفهمن که از این طریق میتونن با سرعت و رشد بیشتری پرداخت‌ها رو انجام بدن و امنیت کاملی هم دارن و دیگه نگران این که یه موقع به مشکل بخوام بخورن یا مثلا اتفاقی برای پرداختاشون بیفته دیگه ندارن. مهمترین چیزی که کیوریس رو محبوب کرد امنیت بالاش بود. دیگه نه اسکناسی گم میشه، نه اسکناس تقلبی بهشون میدن، نه دیگه نیازیه که بخوای پول نقد زیادی همراهت باشه بخوای بری بیرون. خیلی خیلی راحت کرد و همین امنیت بالا باعث شد که مردم خیلی خیلی جذب بشن و استقبال بکنن و به نظر من توی این زمینه اندونزی حتی از ژاپن و کشورهای اروپایی هم جلوتر زده و اینکه مردم به شکل یک پارچه دارن از کیوریس استفاده میکنن. شما هر جا که میری، مثلا داری میری دم بالی میخوای ماساژ بگیری، توی خیابون حتی کیوریس هست، توی دکه وسط یه روستا کیوریس هست. هر جا که فکرشو بکنین دارن از کیوریس استفاده میکنن و به نظر من این یه انقلاب خیلی بزرگ توی کشور اندونزیه که باعث شده اندونزی واقعا توی این زمینه پیشرفت بزرگی داشته باشه و از همه کشورها سبقت بگیره. همه وقتی که حرف تکنولوژی میشه فکر میکنن که ژاپن خیلی جلوتره، ولی هنوز هم تو ژاپن خیلی جاها از کش استفاده میکنن، پول نقد، و اونجوری که توی اندونزی دارن استفاده میکنن همه جا، حتی توی پارکینگ ها، توی دکه های خیابونی واقعا رایج نیست. تو خود اروپا هم، تو انگلیس بعضی کافه ها ازش استفاده میکنن، توی فرانسه هنوز به اون صورت استفاده نمیکنن، توی کشورهای مختلف مثل آمریکا روش پرداخت دیگه ای دارن و هیچ جای دنیا به این سرعت و به این امنیتی که الان کشور اندونزی مردم دارن از کیوریس استفاده میکنن هنوز به این صورت نیست و به نظر من تکنولوژی پیشرفته یعنی اینکه بتونی زندگی رو برای مردم راحت تر کنی و به نظر من بانک اندونزی تو سال 2019 تونست این تحول بزرگ رو رقم بزنه و زندگی رو حتی برای منی که الان اینجا مهاجرت کردم راحت تر کنه. من الان اومدم بیرون یهو میخواستم که یه چیزی سفارش بدم، یادم اومد که کارتم همراه نیست و هیچ موقع مثلا پول نقد همراه هم نمیارم. بعد یادم افتاد که کیوریس هست و با کیوریس راحت توی 1 ثانیه پرداخت کردم و به نظر من واقعا زندگی تو اندونزی اینجوری خیلی راحت تر شده و من خودم احساس امنیت بیشتری میکنم. یعنی کاملا خیالم راحته وقتی میام بیرون و میدونم که با گوشیم با یک QR ساده همه پرداختام تو 1 ثانیه انجام میشه و به نظر من این خیلی خیلی نکته مثبتیه تو این کشور و واقعا ممنونم از بانک اندونزی که این پیشرفت بزرگ رو توی کشور رقم زد و باعث شد که انقدر مردم بتونن راحت‌تر و با امنیت بیشتر پرداختاشون رو انجام بدن. وقتی که راجع به پیشرفت کشور صحبت می‌کنیم همه توجه ها میره سمت آمریکا و ژاپن و اینا، در صورتی که به نظر من تو زمینه پرداخت دیجیتال اندونزی بزرگترین رهبر جهانه. اندونزی کاری کرد که زندگی رو برای مردم راحت تر کرد، یه تکنولوژی آورد که تمام مردم حتی
اون کسی که داره تو روستا زندگی میکنه، اون کسی که دسترسی به خیلی از امکانات نداره، بتونه راحت پرداختش رو انجام بده، امنیتش بالا بره، سرعت کارش بره بالا و رشد بهتری داشته باشه. کاری که به نظر من اندونزی کرد حتی قابل مقایسه با خیلی از کشورهای پیشرفته نیست و به نظر من خیلی کار بزرگی کرد و یه انقلاب خیلی بزرگه. از شما میخوام به هم بگین که روش پرداخت دیجیتال تو کشور شما چجوریه، از ایران یا هر کشوری که هستید، و بیشتر به چه شکل پرداخت انجام میشه. اگه اندونزیایی هم هستی به هم بگو که اولین بار که کیوروس دیدی راجبش چی فکر کردی؟ فکر می‌کردی که انقدر بتونه کشور رو متحول کنه و انقدر به باعث راحتی و کمک به مردم بشه؟ و ازت میخوام که حتما کانال منو سابسکرایب کنی، چون اطلاعاتی که من بهت میدم برای اینکه بخوای به کشور اندونزی خیلی کاربردی و مفیده. حتما ویدیوهای منو لایک کن، نظر تو این پایین تو کامنت ها بنویس و خوشحال میشم که منو ساپورت کنی.